خب قسمت ششم مقاله 26 فدرالیست رو نگاه میکنیم. به اون پاراگرافی رسیدیم که schemes to subvert the liberties رو اولین واژه هاشه. این سکیمو که میگه، سکیم نقشه است، ولی نقشه‌ای که آدم پشتش یه نظر و منظور بدی داره، یه فکر بدی داره پشتش، این نقشه بد داره میکشه. پس گفتش که حتی اگه بخوان این دولت مرکزی یا یه کسی که طبع دیکتاتوری داره بخواد ارتشو گنده بکنه، ما یه روزه و یه شبه که این کارو نمیکنه، یواش یواش میکنه و ما هم اگه بیدار باشیم و شهروندای درست حسابی باشیم اینو ملاحظه میکنیم، مواظب میشیم یه همچین اتفاقی نیفته. Is it probable that it would be preserved in and transmitted along through all the successive variations in the representative body, which biennial elections would naturally produce in both houses. ببینید annual یعنی هر ساله، biennial by هر وقت لغتی بی آی اولشه یعنی دوتا، biennial یعنی انتخاباتی که هر 2 سال اتفاق میفته. Is it presumable that every man, the instant he took his seat in the National Senate or House of Representatives, would commence a traitor to his constituents and to his country? میگه ما باید یه مقداری واقع‌بین باشیم، یعنی هر 2 سالی که انتخابات میشه نماینده های مجلس انتخاب میشن و طوری که سنا رو طوری که انتخاباتش رو درست کردن راه انداختن از اول آمریکا که سناتوران هر 2 سال یه سومشون انتخاب بشن. میگه یعنی واقعا ما انقدر گیجیم که هر 2 سال که این انتخاب ها میشه ما تریتر بفرستیم توی کنگرمون، کسایی که میخوان از ما پشت به ما خنجر بزنن. یعنی ما انقدر حالیمون نمیشه. Can it be supposed that there would not be found one man discerning enough to detect so atrocious a conspiracy, or bold or honest enough to apprise his constituents of the danger? یعنی واقعا یه کسی پیدا نمیشه تو اون نماینده ها که مردم رو بیدار بکنه که ببینه یه همچین خیانتی دارن بهتون میکنن. If such presumptions can fairly be made, there ought to be at once an end of all delegated authority. اینجوری داره میگه بابا یه ذره هم بایستین اطمینان داشته باشیم. یعنی انقدر وضع بد شده که ما هر کسی رو میخوام بفرستیم توی کنگره انتخاب بکنیم میخواد از پشت بهمون خنجر بزنه. The people should resolve to recall all the powers they have heretofore parted with out of their own hands, and to divide themselves into as many states as there are counties, in order that they may be able to manage their own concerns in person. پس میگه اگه وضع ما به این خرابی و گندی بکشه اصلا بیایید تمام این کشور رو تیکه تیکه بکنیم به ایالت دیگه. نه، ایالت میگه اینجوری باشه به دردمون نمیخوره، باید کانتی بکنیم، یعنی بخش کوچولو بکنیم که همه هم دیگه رو بشناسیم، که مطمئن بشیم کسی سرمون شیره نمیماله و گولمون نمیزنه و از پشت بهمون خنجر نمیزنه. میگه یه ذره هم آدم بایستین اطمینان داشته باشه دیگه، و الان زندگی نمیشه اگه نتونی اطمینان بکنی به هر کسی رو که میخوای بفرستی به عنوان نماینده برات کاری بکنه. یه مقداری هم داره غیر مستقیم میگه یعنی شما انقدر خنگید که نمیتونید تشخیص بدید که یه نماینده درستابی یا یه سناتور درستابی بفرستید. یعنی تمام آمریکا میان آدمای پلید و کثیف رو میفرستن. میگه نمیشه که. If such suppositions could even be reasonably made, still the concealment of the design for any duration would be impracticable. حالا میگه حتی اگر
کسایی باشن که پلیدخو باشن و بخوان مردم رو گول بزنن، یه همچین چیز رو نمیشه خیلی مخفی نگه داشت. شماها زود دستگیرتون میشه که برنامه هست. It would be announced by the very circumstances of augmenting the army، یعنی ارتش رو بزرگ بکنن، to so great an extent in time of profound peace. دوزاریتون میافته دیگه. توی وقت صلح اینا چرا دارن این ارتش رو انقدر گنده میکنن؟ حتما یه کاسه زیر نیم کاسه است. What colorable reason could be assigned in a country so situated for such vast augmentations of the military force؟ چی شده که این ارتش اینقدر گنده دارن میکنن؟ توی کشوری شبیه آمریکا، منظورش کشوری که دو طرفش اقیانوسه، مثلا شرایط طوری نیستش که ما یه دفعه یه ارتش غول پیکر را بندازیم. It is impossible that the people could be long deceived. این مردم رو نمیتونی سرشون رو به این اندازه به این مدت گول بزنی، سرشون شیره بمالی. And the destruction of the project and of the projector would quickly follow the discovery. یعنی همین نقشه پلید رو شما زود متوجه میشید بهش و همون کسایی که این نقشه رو کشیدن. It has been said that the provision which limits the appropriation of money for the support of an army to the period of 2 years would be unavailing, because the executive, which once possessed of a force large enough to awe the people into submission, would find resources in that very force sufficient to enable him to dispense with supplies from the votes of the legislature. But the question again recurs, upon what pretense could he be put in possession of a force of that magnitude in time of peace؟ میگن که وقتی طرف مثلا رئیس جمهور ارتش بزرگی به دستش رسید، دیگه احتیاجی نداره که بیاد از دولت بودجه بگیره هر 2 سال خودش راه میفته، قلقم میکنه و چپاول میکنه و پول تو جیبش میاد و قشنگ ارتش اونجوری میگردونه. میگه حتی اگه یه همچین چیزی قرار بشه، میگه یعنی ما انقدر گیجیم که متوجه نمیشیم یه ارتشی داره یواش یواش بزرگ میشه، تعداد ارتشی‌ها زیاد میشن، ما باید یه مقداری حواسمون جمع باشه. بعد حتی میگه if we suppose it to have been created in consequence of some domestic insurrection or foreign war, then it becomes a case not within the principle of the objection, for this is leveled against the power of keeping up troops in time of peace. Few persons will be so visionary as seriously to contend that military forces ought not to be raised to quell a rebellion or resist an invasion. And if the defense of the community under such circumstances should make it necessary to have an army so numerous as to hazard its liberty, this is one of those calamities for which there is neither preventative nor cure. It cannot be provided against by any possible form of government. It might even result from a simple league, offensive or defensive, if it should ever be necessary for the Confederates or Allies to form an army for common defense. میگه حالا بذارید یه شرایط دیگه هم نگاه بکن. بگیم شورشی شده، بهونه میده دستی کسی که بگه مردم شورش شده، ارتش بذارید را بندازیم که بریم این سرکوب بکنیم این شورشو، و بعد اینکه این شورشو سرکوب کرد این ارتشو نگه داره، یه ذره این ارتش هم گنده بکنه و بعد بیاد شما رو قلقم بکنه و
دیکتاتوری را بندازه. ولی این داره یه مقداری میگه که یه سری کارا رو دیگه نمیشه جلوشو گرفت. یعنی از یه طرف باید این شورش رو سرکوب کرد، از یه طرف دیگه ما بایستیم واقعا انقدر بیدار باشیم که کسایی رو که انتخاب میکنیم به سمت رئیس جمهوری یا سناتور یا مجلس، اینا آدمایی باشن که ما انقدر بهشون اطمینان داشته باشیم که این کار پلید رو نکنن. خب قسمت کوچیکی که مونده در بخش دیگه در خدمتتون خواهم بود.